امیدوارم هر کجایی که هستین خوب باشین. دوست عزیز، در این ویدیو براتون طریقه دانلود، نصب و همچنان فعال سازی یا هم کرک کردن نرم افزار ASC را کار میکنیم براتون که این برنامه ASC به خاطر ساختن تقسیم اوقات استفاده میشه. خب به خاطر از اینکه ما بخوایم در نرم افزار ASC را دانلود کنیم نیاز است ما یک براوزر مثل گوگل کروم، اپرا، موزیلا یا هر براوزری باشه را باز کنیم. در سرچ نوشته میکنیم ASC. خب همین لینک جستجویی را که ما داریم همین را جستجو میکنیم. ASC timetable with crack download PC download نام یک وبسایت است. لینک اول ظاهر شد PC download. بالا از این کلیک میکنید. بعد از باز شدن این وبسایت، بعد از لود شدن میاین به قسمت پایین وبسایت. در قسمت راهنمای دانلود در این قسمت نوشته است دانلود 26 مگابایت. بالا از این لینک کلیک میکنید. همین که بالای لینک کلیک کنید مرحله دانلود آغاز و شما استارت دانلود را کلیک میکنید. دوستا یک مقدار اینترنت ضعیف است، شاید یک مقدار زمانگیر باشه. خیر، باز من سرعت ویدیو را بیشتر میسازم. خب دوستان عزیز، دانلود تکمیل شد. فولدر مربوطه را باز میکنیم یک بار. این نرم افزار است. این نرم افزار ما اکسترکت میکنیم یا اینجا استخراج میکنیم. به خاطر از اینکه ما این استخراج کنیم ببینیم فقط من این پسورد داره، فایل پسورد ببینیم. فایل پسورد یا رمز فایل pc www.pcdownload.com از ما این کپی میگیریم، با کمک از این استخراج میکنیم. بالا از راست کلیک میکنیم، شمار آپشنز اکسترکت از اینجا را انتخاب، گرچند دیگه به پسورد نیاز نداره. خب بعد از اینکه وارد فولدر شدیم نرم افزار را نصب میکنیم. این ستاپ اجرا میکنیم. زبان انگلیسی، خب این را غیر فعال میکنیم. فینیش. و دیگه کاری که ما باید بکنیم این نرم افزار ما باید کرک کنیم. فعلا اگر ما از این برنامه استفاده کنیم در آخر از ما سریال نمبر میخواد و محدودیت های خود داره. به خاطر از اینکه از ما دیگه سریال نمبر نخواد ما میایم وارد فولدر کرک میشیم. خب قبل از اینکه ما این کرک کنیم نیاز است اول ما ویندوز دیفندر خود غیر فعال کنیم. به خاطر غیر فعال کردن در تنظیمات میریم. ببخشید جای اشتباه آمدیم. دیفندر ویندوز سکیوریتی. در قسمت ویندوز سکیوریتی در ویروس سنتریک پروتکشن منیج ریال تایم پروتکشن را آف میکنیم. بعدا این نرم افزار کرک را کاپی و وارد فولدر میشیم که در اون قسمت برنامه یا نرم افزار نصب شده. خب بالاش راست کلیک میکنیم اوپن فایل لوکیشن. فولدر مورد نظر باز میشه که فولدر مورد نظر موقعیتش در کجاست؟ در درایو سی در فولدر به نام تایم تیبل. خب این کرک را که از این قسمت کپی کردیم میایم در این قسمت رو پست یا
جایگذاری میکنین، راست کلیک و پیست. از قبل میگم موجود است ریپلیس شد، میگم بله ریپلیس شد چون کرک شده. ها میتونین از این برنامه استفاده کنین. دیگه سریال نمبر یا سریال کی یا اکتیویشن نمیخواد. با هر فایلی که با هر نامی خاص باشین خودتون رو رجیستر میکنین. این پرچیزن رجیستر در قسمت انتر رجیستر کد میگه از قبل رجیستر شده. اگه خواستین دوباره با یک نام دیگه رجیستر کنین میتونین دیگه هم رجیسترشن خود بنویسین، مثلا نام مکتبتان باشه و کد دلخواه هر کدی خودتان خواسته باشین در این قسمت داده میتونین. مثلا میگم 4 صفر چون کرک است شما میتونین از هر کد استفاده کنین. این هم طریق دانلود، نصب و فعالسازی نرم افزار ASC. الله حافظ.